یه خبر خیلی داغ، یه خبری که قبلا یک شایعه خیلی ساده بود ولی الان تبدیل شده به تیتر یک رسانه‌های جهانی مثل نیویورک تایمز یا CNN و واشنگتن پست. گزارش‌های اطلاعاتی دارن میگن که چین از طریق یک کشور ثالث توی آفریقا و به واسطه شرکت‌های خصوصی چینی داره به ایران موشک‌های دوش‌پرتاب فوق پیشرفته رو میفروشه. موشک‌هایی که صحبت 50 فروند و 100 فروند نیست، صحبت بالای 1000 فروند. رسانه‌های غربی دارن میگن که مدل این موشک از خانواده FN یا همون پیکان چوبی چینه، موشکی که بعضیا معتقدن که میتونه حتی F-35 آمریکا رو هم هدف قرار بده. یه سوال بزرگ توی ذهن همه شکل میگیره، اگر واقعا این شایعه واقعیت داشته باشه این موشک‌ها به چه دردی میخورن؟ یعنی چیزی که ایران خودش داره، میثاق 2، نمیتونه اهداف رو منهدم بکنه، این موشک به چه دردی میخوره؟ آیا واقعا میتونه موشک‌های کروز، بالگردها، پهپادها و حتی جنگنده ها رو مورد هدف قرار بده؟ توی این ویدیو میخوام به صورت کاملا صادقانه و همه فهم این موضوع رو برای شما توضیح بدم و بریم مشخصات دقیق این موشک مورد بحث رو برای شما باز بکنم. ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از محتواهای بعدی ما مطلع بشید. لایک هم فراموشتون نشه. بذارید با هم صادق باشیم، خیلی از ماها اسم میثاق رو شنیدیم، موشک دوش‌پرتاب ایرانی که میگن از روی نمونه چینی QW1 مهندسی معکوس شده. خوبه، هست و واقعا هم وجود داره، ولی سوال اینه که آیا میثاق برای جنگ کنونی کافیه؟ دنیای جنگ هوایی واقعا الان عوض شده، فقط F-16 و میگ 29 توی آسمون نیستن، الان بحث F-35 لایتنینگ یا پهپادهای انتحاری، موشک‌های کروزی که از کیلومترها اونورتر با ارتفاع 20 متری میان و شتاب خیلی لختی دارن، بالگردهای آپاچی توی آسمون و درهایی که قایم میشن هستش. خبر خوب اینه که چینی‌ها توی سالها بیکار ننشستن، اومدن یک نسل جدید از موشک‌های دوش‌پرتاب ساختن که اسمش رو گذاشتن نمونه FN-6 و نسخه پیشرفته ترش رو FN-16 نامگذاری کردن. حالا بیاین این دوتا رو با هم بذاریم کنار موشک میثاقی که خود ایران داره، ببینیم که ایران اگر اینا رو بخره داره پولش رو دور میریزه یا داره ترازوی قدرت رو جابجا میکنه. دهه 90 میلادی چین میبینه که موشک‌های دوش‌پرتاب قدیمیش یا همون HN-5 که کپی موشک‌های روسی SA-7 بودن دیگه جواب نمیده. هواپیماهای مدرن پر از سیستم‌های فریبنده فلر هستن. سربازای چینی شلیک میکنن، موشک میره به طرف و با یه تیکه آتیش مصنوعی هواپیما از اون موشک فرار میکنه به راحتی. نتیجه چی میشه؟ ژنرالای چینی میان به صنایع دفاعی میگن که برید یه چیزی رو بسازید که نتونن اون موشک رو گول بزنن. نتیجه چی شد؟ خانواده فینو یا همون پیکان چوبی مدل FN-6 اون اواسط سال 2000 به میدون اومد. نسخه‌ای که برخلاف همه موشک‌های قبلی میتونست از همه طرف به هواپیما حمله کنه، فرقی نمی‌کرد از روبرو، از پهلو یا عقب. بعدش اومدن یک مدل خیلی بهتر ساختن به اسم FN-16. توش یک فناوری به اسم جستجوگر دو طیفه استفاده کردن، یعنی موشک هم گرما یعنی همون فروسرخ رو میبینه و هم نور فرابنفش رو میبینه. این یعنی چی؟ فلر دیگه نمیتونه اون رو گول بزنه و میتونه به راحتی به سمت هدفش بره. و مهمتر اینه که چین این موشک‌ها رو قایم نکرده، صادراتشون رو هم انجام داده به سودان، مالزی، پرو و حتی قطر. توی درگیری‌های میانمار یه شورشی با همون FN-6 یه هلیکوپتر نظامی رو انداخت پایین و تونست اون رو منهدم بکنه.
خب حالا بریم سراغ خود موشک، ببینیم توی این لوله سبز رنگ چی داریم. وزن و اندازش. کل سیستم 1.5 متر طول داره. وزنش با لانچر و باتری میشه حدود 17-18 کیلوگرم. یعنی یه سرباز ورزیده میتونه ساعتها باهاش بدوه. توی 5 ثانیه آماده شلیک میشه و میتونه به سمت هدفش بره. نوع هدایتش نسل سومه، یعنی فایر اند فورگت، شلیک کن و فراموش کن. کلمه شلیک کن و فراموش کن به قول معروف توی دنیای موشکه، یعنی تو ماشه رو کشیدی و دیگه کاری بهاش نداری، خودش میره دنبال هدفش. خلبان هیچ هشداری یا از رادار دریافت نمیکنه، صفر، هیچ جا نمیتونه ببینه. و اما بریم سراغ چشم موشک. موشک نمیاد کل آسمون رو نگاه بکنه، میاد دنبال یه الگوی خاص حرارتی میگرده. دقیقا مثل این میمونه که شما توی یک اتاق شلوغ صدای یه نفر خاص رو از بین صداهای دیگه تشخیص بدی. این موشک هم دقیقا میدونه که الگوی حرارت موتور F-16 چیه، آپاچی چیه، یا موشک کروز تامهاک چیه. برد و سقفش کجاست؟ 5 تا 6 کیلومتر برد داره و تا ارتفاع 3.5 تا 4 کیلومتری میره بالا. این یعنی هر چیزی زیر 4 کیلومتر پرواز کنه توی محدوده مرگ قرار داره. بالگردا، پهپادهای بزرگ، موشک‌های کروز و جنگنده هایی که مجبور شدن بیان پایین برای بمبارون. کلاهکش چیه؟ 2 کیلوگرم مواد منفجره. میپرسید 2 کیلوگرم کم نیست؟ نه، این موشک نیاز نداره کل جنگنده رو منهدم کنه، کافیه یه موتور رو از کار بندازه یا یه جای حساس بال رو بشکنه. هواپیما دیگه نمیتونه برگرده به خونه. ولی برسیم به قسمت جذابتر این ویدیو، مقایسه فنی. بیاین چینی‌ها رو بذاریم کنار آمریکایی‌ها، روسیا و ایرانی‌ها. اول از همه بریم سراغ اسینگر آمریکایی. اسینگر توی دهه 80 معروف شد به شکار هلیکوپترهای شوروی توی افغانستان، اما حقیقت اینه که اسینگرهای فعلی خیلی هاشون قدیمی شدن. FN6 از نظر سیستم ضد فریب از خیلی از مدل‌های اسینگر جلوتره، چون دیرتر اومده و از تکنولوژی جدیدتر استفاده میکنه. دوم، مقابل ایگلای اس روسی. ایگلای روسی شکارچی خیلی خطرناکیه. هر دو قابلیت همه جهته رو دارن، ولی یه مشکل خیلی بزرگ وجود داره. روسیه الان خودش کلی ایگلا توی اوکراین از دست داده و تحریما باعث شده نتونه راحت صادرات بکنه. چین اما خط تولیدش رو روشن گذاشته و هیچ کس هم جلودارش نیستش. و سوم، برسیم سراغ میثاق 2 ایرانی و مهمترین مقایسه. ببینید، میثاق بر پایه موشک‌های قدیمی QW1 ساخته شده. اون یکی مال نسل اول و دومه، اما FN6 مال نسل سوم و چهارمه. این یعنی یه جهش کامل نسل. ولی خب بیایم ببینیم که این موشک در مقابل یه جنگنده مثل F-16 یا S-35 چیکار میتونه بکنه. اگر جنگنده در ارتفاع بالای 5 کیلومتر و با سرعت بالا پرواز کنه، FN6 به هیچ دردی نمیخوره، موشک بهش نمیرسه. هوا خیلی رقیقه و بال کوچک موشک قدرت مانور نداره. اما اگر اون جنگنده مجبور بشه بیاد پایین، مثلا بیاد به یه هدف زمینی شلیک کنه یا از یه نیروی خودی پشتیبانی کنه، اون موقع وارد منطقه کشتار میشه. ارتفاع 3 کیلومتر، سرعت زیر صد و سرباز توی ساختمون خالی قایم شده و قفل میکنه روی هدف. شلیک میشه. خلبان فقط 2-3 ثانیه فرصت داره که فلر بندازه، ولی چون چشم موشک زرنگه فلر تشخیص نمیده و به هدف میچسبه. نتیجه چیه؟ بله، میتونه بزنه، اما فقط اگر جنگنده بیاد پایین. سناریوی دوم، بالگرد آپاچی یا بلک هاک چی میشن؟ بالگرد که همیشه پایینه، همیشه آهسته حرکت میکنه، موتورش داغه و مثل یه مشعل توی آسمونه. سرباز FN6 رو شلیک میکنه و بالگرد عملاً شکار میشه. اما سناریوی سوم، یه پهپادی مثل MQ-9 یا همون ریپر، پهپاد معروف آمریکایی. پهپادها دو دستن، پهپادهای بزرگ که همون اندازه یه هواپیمای سرنشیندار هستن که موتور داغ دارن و ارتفاعشون گهگداری میاد پایین، و دسته دوم پهپادهایی هستن که مثل کوادکوپترها و پهپادهای ریز پرندن. FN6 اگر زیر 4 کیلومتر این پهپادها رو شناسایی بکنه، قطعا میتونه اونها رو شکار بکنه. و اما بعدی، موشک کروز تامهاک. اینجا نقطه اصلی قوت FN6. موشک‌های کروز با سرعت زیر صوت و ارتفاع 10 تا 100 متری از سطح زمین میاد. رادارهای بزرگ به خاطر اینکه اونا نزدیک به زمین پرواز میکنن پیداشون نمیکنن، اما سربازی روی نقطه زمین صدای
موتور جت این موشک رو میشنوه. موشک کروز هیچ فلری نداره، هیچ سیستم دفاعی نداره و راحت میشه با این موشک شکارش کرد. اما بخش پنهان ماجرا اینجاست. یه فروند FN6 بین 20 تا 60 هزار دلار قیمت داره. یه موشک کروز تامهاک 3 میلیون دلاره، یه F35 100 میلیون دلاره. یعنی دشمن برای هر موشکی که میفرسته باید ترس از دست دادن یه سرمایه میلیاردی رو تحمل بکنه. این تحمیل هزینه یه مفهوم طلایی توی استراتژی نظامی مدرنه. از نظر روانی هم خلبانی که میدونه هر لحظه ممکنه از یه بوته‌ای یه موشک بپره بیرون دیگه آرامش نداره، استرس میگیره، کیفیت عملیاتش میاد پایین. این اثر روانی گاهی از خود موشک هم خیلی خطرناک‌تره. اما بازتاب جهانی چیه؟ غرب این شایعه رو خیلی جدی گرفته. پنتاگون اعلام کرده که نگرانه. کارشناسای CNN هم گفتن که معادله عوض میشه. اما یه نکته مهم، چین رسما تکذیب کرده. پکن میگه ما آتش رو دامن نمیزنیم. اما همه میدونن که شرکت‌های خصوصی چین توی آفریقا و قزاقستان دارن باراشون رو میبندن و به راحتی خرید و فروش میکنن. این یه بازی دوروه و مهمتر اینه که این پیام رو داره به دنیا میفرسته. دیگه تحریما جواب نمیده. ایران یه راه پشتیبانی مستقیم از چین پیدا کرده. و بخوایم جنبندی صادقانه رو اینجا داشته باشیم اینه که اگر این شایعه واقعیت داشته باشه و FN6 برسه به دست ایران، آسمون دیگه برای هیچ دشمنی امن نیست. البته اگر پایین میاد، نه به خاطر اینکه یه سلاح معجزه‌گر اومده، بلکه به خاطر اینکه پازل دفاعی ایران کاملتر شده. حالا سوال اینجاست که این محموله واقعا رسیده یا فقط یه شایعه است برای گرون کردن جنگ؟ راستش رو بگم مدارک محکمی توی دست نیستش، اما توی دنیای اطلاعات نظامی وقتی CNN و پنتاگون همزمان یه خبر رو پوشش میدن، معمولاً تهش یه دود و آتیشی هستش. شما چه فکر میکنید؟ به نظرتون ایران باید این موشک رو بخره یا همون میثاق 2 کافیه؟ امیدوارم که از موضوع ویدیوی امروز ما لذت برده باشین. حتما توی کامنت ها نظرتون رو برای من بنویسین، چون نظر شما خیلی برای من مهمه. و اگر دوست داشتین میتونید این ویدیو رو برای دوستانتون هم اشتراک گذاری بکنید. اینجا کانال نوردوارانه و من مخلص شما جلال هستم.